علیکم. من هستم آقا کاظم و یوتیوب چینل خوش شما رو خوش آمدید میگم. رئی هستم طرف پل سفید और एक सियासत रास्ता की ख्वाहिशी का मसला दरा और ऑपरेशन शुरू है और अमदाज ईरान अमदाद अफगानिस्तान के इंडिया और तरफ पुल सफ़ेद मिशन और बड़े जुगना के कोयत हाजी खादिम साहब के 10,000 रुपये रही कदा दिगा आगा इखलाकी कोयत वाला उगना के 18,000 रुपये रही कदा दिगा बोर मूर के काबिल जुकन दिगा कस्बो बाशी خوش باشین جور باشین دوستا اینی پای زیگنا اینی ترسا سلکین کی اوری اینی کیل استا زنجا پایشی دوستا برادرها سلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور اینجا ما رسیدم در پل سفید. گفتم که ما مورم که یک سیاسر که است ایگنا یک مشکل طرح پای زیگنا और 28,000 रुपया बरेज़ना रही कदा बुत अस कोयत और 18,000 रुपया कैसा आगा इखलाकी रही कदा बुत अस कोयत और 10,000 आजी खादिम रही कदा बुत ख्वार सलाम अलैकुम. سلام. شما را ما چند پیسه دادم؟ 28,000. 28,000 شما رسید؟ رسید. درست. خب اینالی بایم در این چیزایی این طرف که مشکلات شما چی است؟ که شما از ایران اول در ایران بودین شما؟ آره ما اول ایران. خب باز ایران که است چرا اینجا علاج نکردین؟ خاطر که پیسه نداشتیم. خب در ایران پیسه نداشتیم. پیسه نداشتیم خاطر از دکتر نرفتیم. خب دیگه نگفت که چند خرج مایه و نشون ندادین اونجا کسا؟ نشون ندادیم. نشون ندادیم. خب که تنها یک کفش طبی که می‌گرفتی 5 میلیون شد. خب یک دفعه رفتی گرفتی را دیگه که رفتی که مطرح شد دیگه نتونستی. خب دیگه جنگ شده که ما افغانستان. خب در ایران جنگ شد با شما افغانستان آمدین؟ دیگه در افغانستان هم یک دکتر چیزا نشون ندادین شما؟ افغانستان چند وقت پیش رفتیم. خب رفتی در کابل گفته که میره عمل منم گفته که آزادی از مبور نیه که بعد از عملی پس سیخ میکشم بعد از اون سیخ کشیدم چند وقت که را گشتی پس سوزی از جای کنده میشه پس در جای قبل انزی جای خود کوتاه میشه پس خب گفته آزادی از مبور نمیه که عمل کنی جور شد. خب اگر بهتره میه که پول مصرف نکنی عمل نکنی. 60,000 افغانی مصرف شد. 6,000 60,000 60,000 افغانی در کجا مصرف شد؟ در کابل نه 60,000 مصرف عمل نشده. خب اگر میره جمل نکنی که جور نمیشه در کابل. خب در کابل جور نمیشه. خانه فرانسوی ها خب که او را جمل نکنیم چون پیسه هم نداشتی که قرض که میره عمل کنی پس بر چیشونه پس همون تو مریش خوب نشنه پایمه بذار که جمل نکنی. خب دیگه چیز است پای شما که اینتر کیل شده ای از پیدایشی همیتره یا از پیدا شده و بعد همیتر شد؟ نه از پیداشتی نیه بعد از پیداشتی من 7 ساله بودم یا 8 ساله بودم که خطا شدم. خب افتیدم از لیسنگ از جای پای من نسوجی کنده شده باز مرور زمان رو رفته بالا رفته جوش کده یک جای. خب جوش کده دیگه 8 سال که تیر شده از مبال رفته یک کوتاه شده رفته اول مثلا 5 سال بود آلی 7 سال شده این آلی 8 نیم سال شده. خب مکسان وزن چیز کردی میتر کردی در ایران گفته که 8 نیم سال خیلی کوتاه شده دیر کشش حد کوتاه شده ایزانی دیگه هم بلیش جات فشار میده امروز زمان ایزانی تو خشک میشه. خب یا ایزانی سیاه میشه یا خشک میشه دیگه احتمال جات خشک میشه. اگر بهتره میده کشورهای خارج بری یا پاکستان یا کشورهای خارج عمل کنی زودتر یک نت فلج میشه. صحیح. دیگه اینجی چند وقت میشه که شما آمدین؟ یک هفته میشه. خب دیگه بابه بچه کسی کو کار روزگار ایگنا چیز نمیده؟ نه بیکاره درس میخونده که زمان که قبل از طالب افغانستان درس میخونده که طالب آمد دیگه از اینجا رفت ایران. خب دیگه کار نکرده دیگه کار بلد نیه کارم نیه وضعیت خراب کار نیه بیکاره بخونه دیگه. ایران چند وقت ماندین شما؟ 4 سال ماندیم. ایران 4 سال ماندین. دیگه اونجی پس انداز نکردین کار مار کی چیزا مکد؟ اونقدر که سر لیری ما رفت مثلا یا سر فلکه ما رفت کار میکرد اونقدر که استوانش میماده خرج میبرم شده دیگه نه
مخلا نشده. صحیح دیگه علی شما اینجی که همدین چی مگین مردم را کسته که مگنا که منگر نه ویدیو از مورا کسایی که مرسل نخیرین عزیز با شما نگاه کنم و این شدید نیاز کمک داره خاطر کمپای ما مشکل داره اما اینا روزگار مسیح نیه ما دیده یک خانه که هم خانه را تیمشی بیدیم قدر خانه خوبش نیه دیگه این وسایل ها بخیش مردم دیده مورا پرش را دیده پرده دیده میتوشک دیده که مون یک میتوشک داریم دیگه چیز نداریم که شاوخوا کنیم بلیشی دیگه ظرف کمک مردم دیده خرجم خیلی کم گرفتیم دیگه ما زیاد پیسه نداریم که خرج بگیریم یا مثلا اون قدر پیسه نداریم که ما تا دکتر بریم نشو بدیم که چیز میگه خاطر که یک عکس گرفتن چه یا یک معاینه خون چه یک پول میشه نه یا ما نیاز به کمک شما داریم که پاکستان هم دیم به خاطر که دوستا کمک کنم و بریم دکتر که چیز میگه دیگه امید کمک شما دیگه پای خور اگر شما برج پر کده نشو بدین که مردم دوستا بینگر نه که ما گفتم نه لبدار که ارسان کوتاه نه خب یه ارسان کوتاه که نمیشه که رزمی برسه بخی نه خاطر از این کفش گرفتم یا مثلا بسیار کابل گرفتم خب این کسی این میگه جبران کوتاهی ایران که زیاد نیشته خاطر خیلی سنگین میشه ارسان نیه نه این 4 سان خب اما قدر میشه که ما میتونم را برم یه پای از من قصر روز یک پای ما را برم قصر ناخون کسر ناخون را برم دیگه به ایر که میکشم خیلی دزیاد بسیار نه سرگین دوستا خیلی دزیاد میکنن کفشم که پای من زانی دیگه میدن درسته خوار تیگه خوار دوستا اینی اتاق زیگناستا دیگه گفته از نه که این سامان هم کسته هم سایگو داده اگنار کسته اور د پیش پول سفید پیش همزی شیله اگنا یک اتاق کسته کرایه کده ششتن دیگه دیگه شما کسته دوستا اموگنا که خدا زیاد داده اگناره اور ازمینه زو مگه ازمینه دریا اگر یک چند قطره اگر کم شناو خو بله زو دریا کسته نه هیچ فرق نمونه دیگه ایگنا کسته مشکل دارن اور اپریشن پایز ایگنا شد نیسته دیگه امیگنار کسته قوم گفته یک انسان گفته باید کمک کنین تاکه ایگنا کسته نه پایشی صحیح شونه ایگنا صحیح ده بله پای خراب هوره اور دو اولاد هم دارین شما؟ همون دو اولاد داریم دو اولاد دارن ایگنا دیگه شویشی میتون بیکاره یک هفته موشه که ایگنا از افغانستان هم ده دیگه امیگنار کسته یک کمک چیزیش کنین اور ایگنا اینجی واتساپ دارن فقط دیگه شناختی کارت وغیره یا ایگو چیز هم نیه دیگه اگر هر رنگا که پیسه رایی کد نی استین برای ایگنا دیگه اگر برای ازما نام ازما گر رایی مونین ام ده ایگنا میرسه انشالله دیگه موتر کنال 28,000 روپیه ما ایگنا را اردم دادم دیگه خدا مرا ایتر پیسه نخرانه فهمیدین ما دیگه کس را بلیم نمیدم که دیگه چیکار نمونه و گوری گردن و زگنا کسته لیکن یه که انشالله اگر در نام از ما اگر پیسه رایی کدین ما در زگنا کسته میرسانم پیسه شما را میتر یک ویدیو کده که پیسه شما در زگنا رسیدک دیگه جور باشین برادر خوش باشین امید دم که امیتر کسته شما چینل از مورم سپورت کنین هر کس که منگر نه خوش باشین برادر خدا حافظ شما